از سردر زیبای موزه فرش ایران وارد محوطه میشیم، جایی که معماری ساده و صمیمیش آدم رو یک دفعه از شلوغی شهر جدا میکنه. نور آفتاب روی دیوارهای سنگی افتاده و فضای آرومی ساخته. درست جلوی در یه گربه کوچولو لم داده زیر آفتاب و انگار از همه زودتر وارد موزه شده. با اون نگاه بیخیالش به ما خوش آمد میگه و مسیر رو نشونمون میده. همین شروع ساده حس خوبی داره، انگار قراره وارد دنیایی از نقش و رنگ بشیم. وقتی وارد محوطه بیرونی موزه فرش میشیم، وسط فضای باز و ساکت یک اثر عجیب و چشمگیر خودش رو نشون میده. گیاهی که ریشه هاش توی یک تکه سنگ فرو رفته و همون سنگ داخل یه محفظه شیشه‌ای معلق در هوا نگه داشته شده، انگار که یک تکه از طبیعت رو برداشته باشن و توی قاب زمان قرار داده باشن. اولش فقط شکلش جلب توجه میکنه، اما وقتی چند لحظه بیشتر نگاش میکنی یه معنای عمیق پشتش دیده میشه. اینکه چطور زندگی میتونه از دل سخت‌ترین چیزها ریشه بزنه، حتی از دل سنگ، و بعد با همه شکنندگی و لطافتش توی یک حباب شیشه‌ای حفظ و نگهداری میشه. شاید هنرمند میخواسته یادآوری کنه که رشد و دوام همیشه جاهای عجیبی هم میتونه اتفاق بیفته، گاهی درست در وسط خشکی و سختی. این ترکیب سنگ، گیاه و شیشه مثل یک مکث کوتاه وسط محوطه است، دعوتی برای فکر کردن به رابطه بین طبیعت، حفاظت و گذر زمان. همینطور که از کنارش رد میشیم حس میکنیم موزه فقط جایی برای دیدن فرش‌های تاریخی نیست، یه گفتگوی پیوسته است بین گذشته و حال، بین مواد سخت و زندگی ظریف، و ما هم برای چند لحظه شنونده این گفتگو میشیم. کم کم از محوطه بیرونی فاصله میگیریم و به سمت ورودی اصلی موزه حرکت میکنیم. ساختمانی که روبرومون قرار گرفته فقط یه بنای ساده نیست، انگار همون تار و پودی که قرار داخل موزه ببینیم از همینجا شروع میشه. این معماری خاص هم الهام از سنت فرش بافی ایرانیه، هم برای کنترل نور و دما طراحی شده تا فرش‌های قدیمی در شرایط مناسب نگهداری بشن. داخل موزه که قدم میزنیم فضا یه دفعه آرومتر، متمرکزتر و نورها ملایمتر و حس میکنی که وارد یه گنجینه شدی. همینطور که جلوتر میریم اولین سالن نمایش ظاهر میشه، یه سالن بزرگ که روی دیوارها و سکوها ده‌ها فرش نفیس از دوره‌ها و شهرهای مختلف ایران نمایش داده شدن. هر کدومشون یه تکه از تاریخن، قصه هایی بافته شده با رنگ و نخ که گاهی از چند قرن پیش باقی موندن. اینجا میتونی تنوع فرش ایرانی رو یه جا ببینی، از قالی‌های بزرگ شهری مثل کاشان و اصفهان تا فرش‌های اشعری که های آزاد و پر انرژی دارن. خیلی هاشون با رنگ‌های طبیعی و رنگرزی شدن و ترکیب‌های رنگی دارن که هنوز هم چشم رو خیره میکنه. اگر به نقش‌ها دقت کنی هر منطقه زبان تصویری خودش رو داره، بعضیا پر از گل و بوته‌های ریزنقشن. نسل قبل در قم هم قالیبافی انجام دادن، یعنی از اواخر دوره قاجاری اینا قالیباف هستن تا به امروز. خاندان مغزنوری که این هم مربوط به 20 سال پیش بافته شده، اما سال 93 ابریشم ناب و خالص و نابرنگ ناب و خالص. پیوستگی معماری ایرانی با فرش چقدر بسیار بسیار، چون که معمولا همین الان چطوری ست میکنی یک چیزی و با یک چیزی، فرش‌ها هم اون زمان با سقف ست میکردن، با فرنا ست میکردن، با گنبدها ست میکردن. بعضیا داستان‌های اسطوره‌ای بیان می‌کنن و بعضیا هم هندسه‌های دقیق و سنتی رو دنبال می‌کنن. کمی جلوتر بخشایی هست که درباره تاریخ و روند تکامل فرش بافی توضیح میده، اینکه چطور این هنر از دل زندگی روزمره ایرانی‌ها بیرون اومده. همین مسیر طولانی و پرجزئیاته که باعث شده فرش ایرانی فقط یک کالا نباشه، بلکه یکی از نمادهای هویت و فرهنگ ما بشه. وقتی کنار هر فرش میستی حس می‌کنی پشت هر گره چند نسل ایستادن، با فندگانی که شاید اسمشون هیچ جا ثبت نشده اما هنر و ذوقشون روی این تار و پود زنده مونده. در طبقه بالا معمولا نمایشگاه‌های موقت برگزار میشه. این بخش مثل یک فضای پویاست، گاهی فرش‌های تصویری نمایش داده میشن، گاهی آثار معاصر و گاهی مجموعه‌های کمیاب که فقط برای مدت کوتاهی قابل دیدنن. این نمایشگاه‌ها موزه رو زنده نگه می‌دارن و باعث میشن که هر بازی تجربه‌ای تازه باشه. یکی از بخش‌های مهم موزه جایی که معمولا جلوی چشم نیست، کارگاه‌های مرمت و انبارهای ویژه نگهداری. فرش‌هایی که حساس‌ترن یا نیاز به مراقبت دارن در محیط‌های با درجه دما و رطوبت کنترل شده نگهداری میشن. اینجا فقط یک سالن نمایش نیست، یک مرکز پژوهشی هم هست که روی حفظ و شناخت هنر فرش کار میکنه. کتابخانه موزه هم همین نقش رو تقویت میکنه، جایی که برای پژوهشگران با منابع تخصصی که شاید هیچ جای دیگه به این راحتی پیدا نشه. همین ترکیب از نمایش، پژوهش و حفاظت موزه رو تبدیل کرده به یک نقطه مهم در تاریخ نگاری فرش ایران، جایی که گذشته و حال کنار هم قرار گرفتن، از فرش‌های چند صد ساله تا نمونه‌های دوره‌های مختلف معاصر.
ناصر. در ادامه این مسیر ویدیو احتمالاً چند فرش شاخص‌تر هم به چشم میخورن، فرش‌هایی با طرح‌های پیچیده یا اونهایی که شهرت بیشتری دارن. هر کدوم میتونن سرنخی باشن از فرهنگ یه منطقه یا امضای یه سبک. حتی اگه همه توضیحات روی تابلوها رو نخونی، تماشای خود فرش‌ها به اندازه کافی گویاست. و نهایتاً وقتی از سالن خارج میشیم دوباره پا به محوطه بیرونی میذاریم، انگار از یک سفر زمانی برگشتیم، سفری توی نقش‌ها، رنگ‌ها، تاریخ‌ها، جایی که میفهمی هنر ایرانی چطور از دل زندگی مردم بیرون اومده و چطور امروز هم ارزشش حفظ شده. این موزه شاید ظاهرش ساده باشه اما درونش یک جهان بزرگ پنهانه، جهانی که فقط باید کمی آهسته‌تر قدم بزنی تا صداش رو بشنوی.